برگشتم با یه آموزش خیلی خوب پیری با لاتکس. و چرا پیری با لاتکس؟ اصولا چرا یه سری بهش گارد دارن میگن پیری با لاتکس خیلی قدیمی شده، خیلی خوب نیست، در صورتی که من حالا با یه دلایل خیلی محکمی میخوام تو این کلیپتون بگم که اصلا ایرادم نداره. وقتی که ما میخوایم بیایم جلو توی گیریم، یکی از مباحث و دغدغه‌های ذهنی اصولا پیری و جوونی بازیگره. وقتی که میخوایم بازیگر رو پیر کنیم یا جوون کنیم، مسلما یه سری تکنیک باید انجام بدیم دیگه. یا باید بتونیم سایه کاری کنیم، یا باید بتونیم با لاتکس، یا باید بتونیم با OSP که همون مخفف اولد اسکین پلاس استفاده کنیم، یا از پروتز ها استفاده کنیم که اصولا پروتز ها و پروستیکس ها رو تهیه کننده ها زیر بارش نمیرن، چون هزینه های خیلی سنگینی داره. شما باید سیلیکون های آرتیلیتی رو بشناسین، قالبگیری رو بشناسین و کلی هزینه داره و زیر بارش نمیرن و برای شما هم خیلی سخته. پس این یه دونه حذف میشه. میایم روی اولی که سایه کاری بود. اصولا تعارف نداریم با هم. وقتی که سایه کاری میکنیم بعد از 1-2 ساعت تمام اونا با عرق و نمیدونم چربی پوست و اینا از بین رفته و بعد از 2-3 ساعت در طول روز غیر از اینکه یه صورت چرک رو با صورت بازیگر باشه هیچ چیز دیگه ای نداریم، چیزی به نام سایه کاری وجود نداره. پس اینم حذف شد. میمونه لاتکس و OSP. من الان میخوام تو این آموزش به شما با لاتکس کار کردم و پیری با لاتکس آموزش بدم که خیلی هم ساده است و فکر می‌کنم چند بار اینو ببینید و چند بار تمرین کنید دستتون میاد. اولد اسکین پلاس یا همون OSP هم دقیقاً همین مراحل رو داره، فقط یه فرقی که داره حلال OSP آسیتونه. شما چون غلظت OSP توی بازار خیلی بالاست، ظرفای OSP شما میتونین اونو با اسیتون خالص، اسیتون مرک ترکیب کنین و غلظتش رو کم کنین، رقیق‌ترش کنین و به جای پنبه‌ای که الان میخوام بهتون آموزش بدم اینجا از پنبه استفاده میکنیم، به جای پنبه باید از قلم استفاده کنیم. پس لاتکس اصلا چیز بدی نیستش، استفاده کنین. بذارین هر کی گارد داره گاردش رو داشته باشه. سعی کردم سبک آموزشمون رو عوض کنم، اومدم رو صورت بازیگر و یکی از اجرا شده ها رو بیارم، چون من اگه بیام رو صورت خودم یا مدل کار کنم اینه که برای شما باورپذیر نمیشه که ما اینو داریم استفاده می‌کنیم. نه، سال 2024 من خودم توی تیزر تبلیغاتی چند ماه پیش این کارو کردم و برای همین ویدیوهایی که رو صورت بازیگر کار کردم واسهتون پلی میکنم. شما گوشه تصویر داریم میبینین و مرحله به مرحله میریم جلو که ببینین اجراییه، یعنی من خود منم دارم استفاده میکنم ازش. یه ذره از این کلیپ رو ببینین. دیدین صورت خیلی فلت بود و حالا تبدیل به چروک ها شد. یه چند تا نکته قبل از اینه که شروع به کار با لاتکس کنیم من بهتون باید بگم. لاتکس مدل‌های مختلفی داره، هم صنعتی داره هم گیاهی. لاتکس صنعتی آمونیاکش خیلی بالاست، بهتون پیشنهاد میکنم اصلا سمت صنعتی ها نرین، چون اون آمونیاک بالا برای پوست بازیگر حساسیت میاره و به مشکل میخورین. چون میدونین یکی از مهمترین اصولی که یک گیریمور باید رعایت کنه و حواسش بهش باشه سلامتی پوست بازیگره و پوست بازیگر به خطر نندازین. هم از نظر انسانی هم از نظر حرفه‌ای به مشکل می‌کنید. خدای نکرده پوست بازیگر به حساسیت بده دیگه زیر دستتون نمیشینه و خدای نکرده کارتون به مشکل می‌خوره و اینکه کار می‌خوابه، راکورد بازیگر به هم می‌ریزه و خیلی چیز دیگه. پس پیشنهاد می‌کنم حتما از لاتکس‌های گیاهی استفاده کنید. مطلب بعدی که در مورد لاتکس باید بدونید اینه که غلظت لاتکسه. ما با رقیق شده لاتکس کار داریم که حالا بهتون تکنیک یاد میدم که اگه میخواین حجم چروکاتون بیشتر بشه چیکار کنید. به جای اینکه غلظت زیاد استفاده کنید حتما رقیق شده باشه لاتکس گیاهیتون و چند لایه فوقش استفاده میکنیم. و مطلب خیلی مهمتریش اینه که توی همچین گرمایی، مخصوصا مثلا ماهایی که تو کشورهای عربی کار میکنیم، چون درجه حرارت روی 47 48 توی لوکیشن ها خیلی گرمه، اصولا پوست خود آدمیزاد پوست میندازه، ما پوست میندازیم، چه برسه به این پوست مصنوعی که ما داریم با لاتکس درست میکنیم یا با OSP درست میکنیم. بهتون پیشنهاد میکنم قبل از اینکه بخواید این تکنیک رو اجرا کنین حتما با الکل خالص، من خودم الکل 95% استفاده میکنم، مشکلی هم برای پوست بازیگر به وجود نمیاد، چون دونین شما یه بار یا 2 بار نهایت کار میکنید حجم زیادش به مشکل میخوره. یه پنبه برمی دارید، این دست هم تمیزه شسته شده است، ولی ببینید وقتی که میزنید کلی آلودگی و چربی باز دوباره روی پوست وجود داره. همه اینا رو پاک میکنید، چون میدونید که چربی و عرق کردن قاتل اصلی انواع چسبای گیریمه.
فرق نمیکنه گرافت بیان میخواین استفاده کنین، مستیکس بخواین استفاده کنین، لاتکس به خودش، لاتکس از خانواده‌های چسب‌های گیرونه. از هر کدوم بخواید استفاده کنین وقتی که چربی داشته باشه روی پوستتون خوب نمیچسبه، یه ذره که حرارت میره بالا پوست شروع میکنه چربی پس دادن و کنده میشه. بهترین کار اینه که حتما قبلش یه پنبه الکل زده باشین و بعدش برین سراغ لاتکس. و قدرت لاتکس هم که گفتم خیلی تئوریمون زیاد شد، میریم روی کلیپ، دوباره برمیگردم. خب ما لاتکس رو توی یه انگشتونه میریزیم. این انگشتونه ها رو که همتون داریم توی این فروشگاه‌های لوازم دندونسازی و اینا. اگه اشتباه نکنم توی ایران، چون حافظم خیلی یاری نمیکنه، پاساژ کاوه توی انقلاب اگه فکر میکنم یکی از بازارهای اصلیشه، یا هر جایی که لوازم دندون پزشکی داره این انگشتونه ها رو میتونید پیدا کنید. یه ظرف خوشگل و کاربردی مثل همینی که من توی کلیپ داشتم ازش استفاده کنم میتونید تهیه کنید و لاتکستون رو که رقیق شده میریزید توش. مرحله اصلی که شما باید شروع کنید اینه که پوست باید کش بیاد. اصولا این تکنیک برای دوستانی که مثلا یه ذره صورتشون پره و توپل‌تره سخت‌تر اجراییه، ولی اونم میشه. پوست رو باید قشنگ بکشین. حالا الان من خط خنده رو دارم میکشم و اسیست کمک نگرفتم چون اسیستم بنده خدا داشت فیلم میگرفت. از خود بازیگر خواهش کردم که یه جهتش رو خود بازیگر بکشه. این پوست کشیده میشه و تا آخرین مرحله باید همینجوری کشیده شده باشه، ولش نمی‌کنی. یعنی پوست باید صاف شده باشه، یا دور چشم ببینید قشنگ باید چینی چروکا رو باز کنیم و نگردید. وقتی که بازیگر اینو میکشه شما شروع میکنین به لاتکس کاری. ببین من اینجا یه حرکتی انجام دادم، اگه دیده باشید این پنبه رو آوردم روی دستم زدم و بعد رفتم روی صورت بازیگر. این حجم اضافه لاتکسی که روی پنبه مونه رو من باهاش میگیرم، کم میکنم و یه لایه نازک میرم، یعنی کنترل شده لاتکس رو استفاده میکنم. خیلی مهمه. یه مطلبی که بهتون بگم، وقتی که شما این لاتکس رو میزنین و سشوار میگیرین، حتما توی پرانتز میگم که با سشوار باد سرد استفاده کنین، چون اگه باد گرم استفاده کنین لایه رویی سطح رویی لاتکس بسته میشه، از زیر هنوز خیس خشک نشده. وقتی که شما دارید رنگ میکنید مثلا قهوه‌ای W12 فوندیشن W12 کریولن میزنید ولی توی تصویر یه مثلا W7 بهتون نشون میده. چرا؟ چون از زیر یه شادوی سفید لاتکس داره میده. سعی کنین این لایه‌های نازک استفاده کنین، حتما بار اضافه رو بگیرین و بزنین. مطلب بعدی که بعد بهتون بگم حتما خیلی مهمه، استفاده از پنبه‌های به شکل قطره هست. می‌بینید؟ نمی‌دونم پنبه‌های قطره‌ای. من دیدم خیلی از دوستان میخوان استفاده کنن مثلا این سبکو کار کنن، یه پنبه رو برمی‌دارن وسط میکنن، خیلی هم دیگه بخوان هنر به خرج بدن بغلاشو جمع میکنن. خب چه اتفاقی میفته؟ بزرگترین معضل اینه که ببین الان رو حوالی این پرزا رو می‌بینین، این پرزا میره توی لاتکس و میاد گیر میکنه، کارتون رو خراب میکنه. انگشتتون بغل پنبه است میخوره با لاتکس و این وقتی که خوش بشه بخوره به پوستی که ساختید، خدای نکرده پوستتون رو میکنه، باعث میشه که پوست کنده بشه و کارتون خراب بشه و سطح زیادی از پوست رو درگیر میکنه. ولی وقتی که میاین قطره‌ای درست میکنین برای خودتون، شما یه سطح کنترل شده ای از پوست رو درگیر میکنید و دستتون هم جمع شده است و پرزا هم جمع شده. خیلی ساده است درست کردنش، کاری نداره. یه تیکه از پنبه رو برمی‌دارین، از بغل قشنگ جمعش میکنین، قشنگ جمع شد یه دونه قطره که دستمون رو از زیر نگه می‌داریم و حالا دقیقاً کنترل شده سطح خودمون رو می‌گیریم. لاتکسی که برمی‌داریم بار اضافه رو می‌گیریم می‌ریم روی پوست و همونجوری که گفتم بازیگر باید تا انتها یا خودتون و اسیستتون تا انتها این پوست رو نگه دارین و ولش نکنید، چون اگه ولش کنیم و برگرده این لاتکس قابلیت چسبندگی داره و میچسبه. این کار خیلی زشتی به وجود میاره. یه چند دقیقه بعد نگه دارین تا تمام مراحل تموم شه. بریم روی کلیپ. خب یه مرحله اینجا جا افتاده توی ادیتمون، متاسفانه مثلا میخوام بهتون بگم وقتی که شما اینو نگه داشتین و همونجوری که دیدین با لاتکس زدین و لایه لاتکسی رو خشک کردین، همین جوری بعد دست این پوست رو کشیده نگه داره و از پود استفاده کنید. سعی کنید که حجم زیادی پود بزنید. پودی که تکون دادین یه دونه میزنید روی درش، چون میدونین چرا؟
پود زیاد میاد بیرون، وقتی که در بکنید نصف بیرونش میریزه و کلی از پودتون حروم میشه. میزنید درش وا میکنید، قشنگ پود رو برمی‌دارین. اصلا نگران نباشین، یه ذره پود زیاد استفاده کنید ولی کیفیت کارتون خوب میشه. مثلا اینو که کشیدین همینجوری تو کشش نگه می‌دارین و پود رو میزنین روی پود که اون قابلیت چسبندگی لاتکس رو بخواید بگیرین. حالا یه اتفاقی که میفته، الان این چروکای دور چشم رو می‌بینین، شما این چروکا رو می‌بینین کمه یا کارگردانتون حجم بیشتری چروک میخواد، شما میتونین بدون اینکه این پوست رو ول کنین، پود رو که زدین دوباره یک لایه دیگه لاتکس بزنین و خشک کنیم و پود بزنیم. این چه اتفاقی میفته؟ 2 برابر چروکا رو عمیق‌تر میکنه براتون. وقتی که پود بزنید ولش کنید 2 برابر این عمیق‌تر میشه. این نکته رو خواستم بهتون بگم، یعنی دست خودتون اگه یه لایه بزنین چروکای کمتر، چند لایه بزنین چروکای بیشتر، چون دارین پود هم میزنین ضخامت پوست مصنوعیتون غلیظ‌تر میشه، وزنش روی عضلات پوست بیشتر میشه و عضلات میفته. میدونید که برای پیر کردن هم ما باید عضلات صورت رو بندازیم و سایه های صورت رو زیاد کنیم، برای همین از پیری قشنگتری خواهید داشت. رسیدیم به مرحله رنگ کردن، بریم ازش رو ببینیم. توی رنگ کردن ما میتونیم از راه‌های مختلف استفاده کنیم برای رنگ کردن. من خودم سعی کردم از پالت الکلی روی این صورت این بازیگر رنگ کنم، استفاده کنم و از مسواک استفاده کردم. چرا از مسواک استفاده کردم؟ چون خواستم بهتون بگم که یکی از تکنیکایی که ما رنگ کنیم روی لاتکس اینه که از ایربراش ها استفاده کنیم یا OSB، از ایربراش ها رنگو بپاشیم. خب توی کیف همه ایربراش نیست متاسفانه، هزینه‌اش خیلی بالاست و خود رنگاش هم گرونه. من از پالت الکلی قشنگ رقیق کردم استفاده کردم و همون کار ایربراش رو با مسواک انجام دادم. شما میتونین از رنگ‌های سوپرا هم استفاده کنید که پیشنهاد میکنم. اگه خواستین سوپرا استفاده کنید حتما یه لایه خیلی نازکی بعد از اینکه پودر زدیم، پوست رو ورد کردیم و چروکا به وجود اومد، تو این مرحله که داریم رنگ میکنیم حتما یه مقداری از روغن کرچک استفاده کنید، کل پوست رو روغن کرچک بزنید که قشنگ رنگ پذیر بشه و بعد برین توی رنگ بیس سوپرا و کلا هم برای سایه کاری پیشنهاد میکنم ازتون که حتما از رنگ‌های پودری استفاده کنین. یه نمود و شادابی و تمیزی قشنگتری بهتون میده. خب همینجوری که میبینین چروکا رو میبینین، من دور چشم رو فقط نزدم واسهتون. یه نکته خیلی مهمی در مورد دور چشم بگم، پیشنهاد میکنم که شما زیاد نزدیک به خود مژه ها نشین. اگه میخواین دور چشم بزنین فقط چروکای کنار چشم رو بزنین، پلک بالا رو بزنین که ابرو میره بالا، چشم بسته بشه خودش اینو جمع کرده، ولی تا 2-3 میلیمتری مژه ها دست نگیرین و دیگه جلوتر نرین. چرا؟ چون مژه ها یک کشندگی خیلی قوی دارن و خدایی نکرده لاتکس به مژه برسه، مژه اینو میکشه و وارد چشم میشه لاتکس و خدای نکرده مجبور میشه که چشم بازیگر توی بیمارستان تخلیه بشه، چون این آمونیاک میره و چشم از بین میبره. خیلی خطرناکه. سعی کنید شما اصلا نزدیک به مژه نشین تا 2-3 میلیمتریش. ولی اگه نگاه کنید، حالا چون ما تجربهمون بالاتر بود و میتونیم کنترل شده کار کنیم، تا بن مژه هم رفتم گذاشتم که تصویر شما ببینید. چروکای خیلی قشنگی داد. من اینو یه لایه لاتکس زدم، اینو اگه چند لایه میزدیم خیلی بهتر از این میشد. و از یک پروتزی استفاده کردم برای جلو موهاش که بشکنه اونو. فقط یه ایرادی که این کار داره و کارگردان نخواست، چشم خیلی زنده است هنوز. اگه نگاه کنین یه برق خاصی داره، یه مشکی بودن خاصی داره. بهتره که از یک لنز هم استفاده کنین، لنز توسی مثلا تو این مایه‌ها که دور مشکی نباشه، توسی خام استفاده کنید که اون برق چشم رو بگیرین دیگه خیلی خوب میشه، تصویر کارتون راه میفته. ولی خب کارگردان گفت نه، من حالا به چه دلیل دوست دارم چشمش همینجوری مشکی باشه و ما گذاشتیم که مشکی بمونه. بریم ببینیم اختلافش رو. الان این چروکا رو می‌بینین و این صورت خود بازیگره، ببینید اصلا قابل قیاس نیست، هیچ چروکی روی صورت نداره. خب امیدوارم که از این مطلب آموزشی هم راضی بوده باشید، این سبک آموزش رو دوست داشته باشین. سعی میکنم که هی مدل‌های مختلف براتون آموزش تولید کنم که برای شما باورپذیرتر باشه. ببینین که اجرایی من رو صورت بازیگر کار کردم و نتیجه گرفتیم و داریم جواب کارمون رو میگیریم. از شما هم میتونید انجام بدین. اگه نظر خاصی دارین توی کامنت بنویسین، اگه تجربه خاصی دارین بنویسین، اگه این محتواها رو دوست دارین، این سبک محتوا برای ما بنویسین
اگه تازه به کانال ما اومدین ممنون میشم که سابسکرایب رو بزنین و زنگوله رو هم بزنین که آموزش‌ها رو از دست ندین و مرسی که با لایکاتون بهمون انرژی میدین. بریم سری برای آموزش‌های بعدی که خیلی با هم دیگه